دوستا و خامای گل سلام. ما کست میخوایم توجه شما را طرف یک واقعی که دمزی روزا شده و یک در عنوان مثال یک زنده تاریخ است و از منیزی برای نه صرف عام آزرک است بسیار سبق است، بلکه برای دانشورای آزرم که است، برای تاریخ دانای آزرم که است هم یک مثال است، دیگه یک سبق است. خب پیش از اینکه ما طبیعی واقع رو بگم، ما که اولش ما باید معذرت بخوایم که از مو ینالی تیمای پیشینه 8:30 بجه بیگاه که است تقریبا میشه، لیکن تمپریچر از مو که است در 31 سلسیوس رسیده و از خاطر مردم ها که است در بیرو الاف ملف که است کتنه همسایه از مو است و آوازی لان موور از نا که است شاید شما را دمنی بیکگراوند آدیو ریکاردینگ بای اگر اونا برای شما دیستربینگ است معذولی است که است معذرت میخوایم. خوب تام شما زای نمونم واپس که است موری طرفی چیزه که است واقع است که صدر امریکا که است تا د چین که است مور برای چیزه که است برای دیدن صدر چین که است خودم خبر است منی واقع که است. خب صدر چین که است یک باغ مبره شما ویدیوشم که است وش کردن بله سوشل میدیا اگه وش نکردن گوگل کن شما که است ملاومش بسیار پاپولر ویدیو است. خب صدر چین که است مبره و صدر امریکا که است مگه ای باغ که است یه درختایزی که است یک 300 سال که است هم کونه است بزیالی مردم ها که است بس خودشم خبر این صدر امریکا پرسان خو ای باغ که است آیا دیگه صدرا و وزیر اعظم هم که است اینجا برای ویزیت ما شما که است ایران شو میدیم گنا نه ای که است بسیار مو هر کس رنج که است نه میری یک تور ورده فرم سال که است یک صدر روس کی عمادت مو که است ایران ورده که است باغ مو که است دیگه برای دی صدرای یا وزیر اعظمای دیگه ملکای کی برای گردش ده اینجا ما یا برای ویزیت کی ده اینجا ما اونار که است مو دی باغ را کست نشو نمیدی بزیالی مردمان تفسیرن خو که مستن کست یک سیمبولیک نشانی داره ای چرا کست مستن کست صدر امریکا را اور کست موبره یک باغی که مستن کست اور یک درختان نشوم ده که 300 سال کون است از خاطر زی که بنیادی امریکا کست در 1776 کست ایشته شد دیگه اینیم روز اینیم سال که است سال 2026 است. یعنی امریکا را پورا عمری امریکا از روزی که بنیاد شده شد تا امروزی که است 2.5 سال میشه، یعنی 2.5 سال سالگیری ملک امریکا است و او صدر چین که است که باغر نشودد مقصد چی اینمی بود که بگیار مو این درخته از مو که است صدر ملک شما که است کونه دیگالی نونو که است مثال و تمثیل شست. خب منی ازی چیز پنده چیز نصیحت است خپل تو کنی امریکا که عمرشی 2.5 سال است، لیکن منی انمزی 2.5 سال که است د 2.5 سالگی خو اوم گیار که گلفی مکسیکو که خلیج مکسیکو که باید از نامزی که خلیج امریکا باشه ای که مو خلیجی که د تاریخی لیاز از تعلق شي د یک ملکای دیگه که گرد بر د زوست وابسته است مگر نه یک که باید از مو باشه علی اورخو یلکو شما خودم خبر استن که مگه مو باید که گرینلند هم که مور بیدین مو گرینلند که مو باید بخری و هم تر نام گنا خو باید که کانادا که پنجاب یک کومنه که استیت که مو باید جوړ کنی او خو خیره بز مور که او طرف که اون د خاور میانه د بلې خلیج فارس که یک تنگه است شما خودم خبر استم له تنگه هرمز ایران مگه خو یک اینترنشنال واټر نه دیگه مطابق قانونی انٹرنیشنل لا که است باید سی لا که مطلب قانونی سمندر که است یا قانونی بحر که است مگه خوی اینی قضیه ساحل از من قص فاصله داره اینی قص ساحلی که است از عمان داره واردوش اگر مو یک جایی کی کنی ای که است هاردوش که است حصه خاکی از مو عمان مشترک که است حساب شموز خاطر مو که است اینجا که است مو باید کشتی که زنجی تیر مشه اونا باید از مو اجازت بگیره و مو که است از اونا خاک پولی بگیری یا مثلا که است مو فیس بگیری یا مثلا تکس بگیری یا تول بگیری یا مثلا هر چیز که شما سرش خلاص میشه میگه خب نمای شما اجازت نمیدم به شک مطلب خاگستو است در زو صورت که است میتونی که مطلب مام که است قدستو شریک باشم دیگه تو توخ کو یک ملکی که 2.5 سال است او که است دمنی ملک از خود خو بیلو سرزمین از خود خو بیلو او که است از سرزمینه از خود خو برو که است مگه اینی خطه که است اینی پورا علاقه که است اینی پورا ریجن که است
مگر نه این علاقه که باید دیگه ملکا خب ایج نزدیک شین آماده نمیتونه، بلکه ما مورون د دیگه ملکا که نه صرف پایگاه میزنم خودم خبر است نه دغول استرالیا که پایگاه داره، دغول جرمنی که پایگاه داره، د نیز گرد بر دی روس که پایگاه داره، منی پاکستان پایگاه داره، خودم خبر است کدام ملکی د منی سر دنیا کو د کدام خطه است که مطلب تو پایگاه نداشته باشی یا نگه که یار ما منی کدام جای که مداخلت سرزمینی نه کنه، کدام جای که دعوا نکنه که یار بغیر اجازه زمینی جی تو نمیتونی کار کنی، یا مطلب مطابق دل از ما کنو دل خواهز ما کنو یا که مطلب تو حق نداری چیزا کنی. خب دیگه حال ما یک الیاز دیگهش کستم میکنم خودم خبر استین که حالی امریکا رو که ما گفتم 2.5 سال شده دیگه 1776 کست بنیادی از این ملک استش داشت، لیکن این ملک خالی خو نبود، نه این سرزمین خالی نبود، بلی از این سرزمین اون مردمایی که اینجا مادت که اونا که استش مد عنوانی امریکایی بومی که اونا رو موگین اونا کست د مابین 30,000 سال پیش تا 15,000 سال پیش کست، یعنی دوران 15,000 سال کست او زمان که دنیا کسته یخزده بودن، سمندرها کسته یخزده بودن، اینا کسته آمادن پیدل کسته از بلی سمندر کسته پیدل آمادن، زرد کشتی الله نشتن، چرا که سمندرها یک کلان حصه طرفی خاص طور پر طرف قطب شمال کسته کلان حصه که امروز سمندر است او کسته او قدر یخزده بوده و او یخکا کس موټه بوده که اینا کسته از بلی زو پیدل کسته آماده دن مهاجرت کردن. خو اونا تاریخی ریکارد است، یعنی مطلب بالکل ایویدنسی از هر لحاظ که است دبریشی ارکیولوژیکلی مطلب دبریزو ثبوت شده است که این مردم که است بعد یک اولین ترین گروهاش که است 30,000 سال پیش آمده، از بعد مردم آمدن آخرش که است یعنی تا 15,000 سال پیش رم که است مردم پیدل که است اینجا آمدن دیگه. عالی یک مردم است که اینجی کم سی کم 15,000 سال تاریخی قدمتی تاریخی دارن و زیاده تا 30,000 سال قدمتی تاریخی دارن، یعنی دبلیزی سرزمین از 15,000 تا 30,000 سال پیش اونا کست د اینجا بودن، برای هزارها سال کست اونا د اینجا مادن، لیکن یک مردم ما 2.5 سال پیش کست اونا ما مگر یار این ملک از ماه مطلب بلیزی کست داوامنن و اونا کست یک کلانی سیشر کست میتاونن و یک ریزه حصه بریزنا کست میله اونا مگه شو شما اجازه دارین که دمرین زی علاقه کست شما این زندگی کنین دیگه هم زی علاقه هم کست شما باید کست مطابق قانون از مو کست زندگی کن. خب ما از این کست چیز نتیجه میگیرم، از این کست ما این نتیجه رو میگیرم که بعضی روشن فکرای حاضر کست، بعضی تاریخ دانای حاضر کسته زور دارین تلاش کدرین تاکید کدری هستن که یار مو حاضر کسته باید فارسی گپ دی، اگر فرمثال مو فارسی گپ نزنی دیگه اخوام مو یاری ناکست یک نو قوم است، پس برای زی که چرکی نو قوم است پس مو حق داره که مردم رکسته مو قتل عام کنی، بس مو حق داره که مردم رکسته از سرزمین شکسته برو بدر کنی، بس مو حق داره که هر کار که مثلا بلیز نا ظلم و چیزا کنی، بس همزی خاطر مو باید کسته مو فارسی گپ دی و او میراثای فرهنگی حاضر کسته مو باید بلیزو کسته تاکید کنی، یعنی تاکید مطلب شی ای است که مثلا کسته مو باید سوچه کسته فارسی گپ دی ورم کسته د لهجه حاضرگی کسته اگر مو د لهجه بومی وطنی کسته گپ مزنی پس ای کسته بریز مو کسته خطرات جورن، یا اگر فرمثال مو مثل حاضرگوی کویتا وری کسته که خودم خب ماز پیش اکسپلین کردم دیگه ما دوباره نمورم طرف از دیسکشن دیگه خودم خبر است منی کویتا من یک ماحول است در مابین ساوت ایشیا کسته بالکل هم منی انډیا است، منی پاکستان است، منی بنگلادیش است دیگه اونایی که هندی گپ میزنه بس اونا کسته منیش لفظای انگلیسی کسته منیشی کټ منا و اونای امی رواج منی پاکستان هم است، پس بچای که د اونجی سکول مورن د مدرسه مورن اونجی کسته میخانن کالج مورن کارنن و میډیا از نار کی کنزیوم منی اخبار شي میخانه یا تی وی شي گوش منی افر مثال فیلم شرکسته کی تو منه منی زو کسته لفظای انگلیسی مردما آزادن استعمال نگو قید و قیود کسته منیش نیسته، پس آزرگوم کسته مو چیزی اڈاپت کرده که یار ما اگر آزرگی کی گپ میزنم ده بس ما کسته منیزو آزادن ما اردو هم کسته گرد منم مرزی من دیگر جایش کی اردو گپ میزنم یا متبر جایش کی انگلیسی منیش کسته ما چیزا شد ما منیزو کسته گرد منم، بس ما شخصا کسته ذاتن کسته ایر نشانی اعتماد یک مردم میگرم، چرا که ما میگم یک مردمی کی اعتماد داره ما
بین خو یک مردمی که مگیار ما کسته آزاد استم برای انتخاب از خود خو پس ما میتونم کسته از هر جایی کسته لفظ قرض کنم مقصدی گفتگو مقصدی لکایی مقصد امزی کمیونیکیشن است دیگه مقصد امزی کسته ارتباطات است اتصالات است اگر مقابل از ما دیگه آدم قبل از ما مفهمه پس برای از ما کسته چیز فرق نکنه مثلا ما مریضو چقدر ریشوزو انگلیسی است چقدر ریشوزو کسته عربی است یا اردو است یا حتی کسته بعضی لفظ فرنچ اگر صبح کسته چینیا ترقی کرد یک نو تکنولوژی آورد که بلیزو نامای چینی استعمال لفظای چینی کسته منیش استعمال کنم خویی مطلب نشانی زیر میده که یار ما پر اعتماد هستم ما کسته خود مکسته ما صاحب اختیار از خود هستم ما اختیار زبان خود دارم ازی که مطلب ما قد مردمان چطور گپ دیم د چی لهجه گپ دیم چی انداز گپ دیم لازمی نیست که مطلب ما اجازت بگیرم یا گو کس مرا از کابل باشه یا گو کس کس ما از تهران شته باشه او کس مرا بگه یار کس تو اینی الفاظ رو تو باید استعمال کنی اینی لفظا کس قابل قبول است که تو استفاده کنی اینی لفظا کس قابل قبول نیست اگر تو فر مثال اینی لفظا را د انزی اندازی ترس کس اگر تو ایر گفتگو نکدی پس تو کس بی فرهنگ استی تو کس نخواننده استی تو کس دیقو استی تو کس چیپو استی دیگه ما اگر ما کست آزاد هستم ما کست لازمی نیست که ما یک سوپرمیسی یا مثلا کست یگو آدمی دیگر که مثلا در تهران ششته که او خیال نکی یار او از ما که با فرهنگ تر است او کست از ما که با عقل تر است او از ما که خواننده تر است او کست مفهمه که کدام لفظا کست ما کست بله فارسی بای مثلا که اگر ما کست ماشین گفتم بازو کست اور ما یعنی او کست قابل قبول است یا فر مثال اگر ما کست کامپیوتر کست ما اگر کامپیوتر گفتم بزو کست قابل قبول است یا فر مثال کست ما اگر چیزر کست دیگه چیز بگم دیگه ما مطلب لفظای انگلیسی خو کلو است شما تو کنین علی 45% فارسی کست منیش لفظای عربی است دیگه علی کلاسیک نویسنده و دانشورای زبانی فارس کست یا حلقه فرهنگی فارس کست اونا 45% نه کست الفاظ عربی کم زدن شو ارش قص کی تو کنم بوری طرف کلاسیک چیزاش بوری لفظای عربی کست منی ما بین زو زیاد است به هر حال ما کسته اگر یکی مطلب قوما که مگیار مو علاقه فرهنگی که مطلب سرزمینی آذر بودن اینا بسیار کلان کنتریبیوشن دارن در مابین مذهبی اسلام کسته مطلب از این خطه کسته بسیار کلان علمای اسلامی کسته دل زی برو بدرشته بسیار کلان ساینس دانا بدرشتن تاریخ دانا کسته برو بدرشتن علما کسته برو بدرشتن و اونا کسته چرکی خطه آذر قد ازی منی خطی آذر بودن دیگه اونا کسته اعتمادی زیادتر هستن که اونا کسته امکان ازی که اونا آذر باشن زیادتر هستن دیگه علی خو مطلب تاجیکم کلیم منه که وزمو ایرانیم کلیم منه که وزمو بهرحال آذرام کلیم منه مطلب کنتروورشل فیگرز است خو تو میگاری سی میراث فرهنگی مست ما کسته ور نگاه منم د عنوان میراث فرهنگی صحیح است ما کسته 200% قد زو چیز دارم لیکن وقتی که دانشورا اور از میراث فرهنگی یا از لحاظ ازی که مطلب یعنی حصه تاریخ آذر ود ازور برو بدر کده اور میر منیزو اور سیاست مل منه مطلب ما بین زو قد سیاست گډوډ منه قد سیاست امروزی آذر کسته کی یعنی فیوچر یعنی مستقبل آذر کسته بلیزو اثر انداز میشه که یعنی مطلب او رفتاری آذر کسته بلیزو دیترمین نه که مثلا بگیار شما مو باید کسته اینی قرار نکنی که اگر مو اینی قرار کدی دیگه اقوام کسته مور مکشه دیگه قوم کسته مور مهاجر نه دیگه قوم کسته مور زی سرزمین از مو کسته به دخل نه اینی کی مطلب ترویزو یک ترس یک خوف برای آذر میره و در ترویزو کوشش نه که رفتاری آذر کسته کنترل شنه و یک حساب کنو که آذر را به اختیار نه سلب اختیار از آذر کسته مونه و آذر را مگیار تو کسته باید تو در خیر و خوبی خنم فهمی یا گو کس باید در تهران بشنه او کسته باید تو بگه که تو باید چطور گپ دی چطور رفتار کنی چطور کار کنی تاکه مرتب تو مردمی بومی ازی علاقه حساب شنی یا گو کس از کابل
کابل کسته یگو کس از قندار کسته بریز مو کسته فیصله گر شونه که یار مثلا تو چیرنگا گبده چیرنگا تاوبال شنی چیرنگا بخوری چیرنگا فکر کنی چیرنگا سوچ کنی چیرنگا کسته چیکار کنی بز اگر تو اینی رفتارار تو کدی خو تو مردم بومی است اگر تو اینی رفتارار تو نکدی انتر نکدی تو آزاد تو گفتی ما یک انسانی آزاد استم ما خود مختار استم ما خود ما فیصله خونم ما خود ما دیترمین منم که مطلب فرهنگ از ما روخش کدام طرفش نه مردم از مو چیرنگا سوچ کنه روخش چیز باشه چیکار کنه پس مو کسته د دوی کسته برای مردم از مو کسته خطرات کسته پیدا میشه ما قدینی حصه کسته اختلاف دارم ما میگم نه آزره کسته این حق انتخاب حقی از اینکه پر اعتماد باشه و فرهنگ چیز باشه چطور با فرهنگ بودو با علم بودو مطابق چیز که ثابت نه ایر باید خود از را فیصله کنه یگو کسی دیگه کس فیصله گر ازی کس نمیتونه باشه ما د لیاز کس ما خلاف شستم پس منج کس دیستینکشن ما میخوایم کس بگم د عنوانی از اینکه تو ریسرچ کنی درباره تاریخ آذر کس پیدا کنی هوی حصه گم گشته تی خاک شده او کنتریبیوشنی که آذر منی تاریخ داشتن او چیزاره که مطلب دیگه کوشش کردن تی خاک کردن اور که تو زنده منی تو خدمت منی برای آذر تو د عنوان از اینکه تاریخ آذر کنتریبیوشنی آذر منی تاریخ میراث فرهنگی آذر که تو زنده منی ای بسیار کلانکار است ما برای از ناکست سلوتونم اونار کسته اونا واقعا کسته قابل تقدیر است ای کارا کسته قابل تقدیر است لیکن وقتی که تو او چیزی که ما خلاف شستم او است که مثلا تو اینار بگی که یار تو باید چرک مو نیاکان از مو کسته چرکی اجداد از مو کسته و دبانی زبان فارسی اینی چیزار کسته داشته امروز هم کسته مو باید لهجای بومی از مو کسته باید بومره مو کسته لهجای بومی از مو کسته باید اونار از بین ببری تا که مطلب مو مثل نیاکان خوری زندگی کنی تا که مطلب مو مردمانه گکیار شمو کسته حصه جغرافیای زبانی فرهنگی فارسی کسته شمو قدزی کسته تعلق نداره نه تو خو یک زمان کست آذر بودیست بوده دیگه مطلب آذر کست یک حلقه فرهنگی حصه بودیزم بوده اسلام آمده دیگه او خو از بین رفتن دیگه کس لیکن کس خو انکار نمیتونه که آذر کست یک کنتریبیوشن داشته دمانی دنیای بودیزم کست بامیان کست یک عبادتگاهی حصه چیزا کست بودن یا فرمسال یک زمان کست بامیان کسته یک حصه یک استگاه بوده دمانی شهرهای ابریشم امروز که شهرهای ابریشم از بین برده رفته مطلب چی نمیشه که آذر کسته منی شهرهای ابریشم کسته کنتریبیوشن نداشته یا مثلا کسته چیزا کسته نداشتن به هر حال مطلب شاید خوب مثالانه باشه لیکن مقصدی که باز مسته که د عنوان ازی که مثلا تو تاریخ آذر زنده کنی میراث فرهنگی آذر زنده نی و اور کسته نگاه منی برای زولیاس کسته خوب است لیکن برای ازی که تو رفتاری آذر کنترل کنی برای ازی که تو برای آذر خوف بیندختی دادی آذر کسته ای چیز کسته ما خلاف شستم مال شما قوما ما خو هزارستان نرفتم لیکن ما ویدیوار کسته توغونم مردم است خودم خبر است یوتیوب پور است شما توغونین هر روز کسته نو ویدیوهاش کسته مردم ما دیگه ما کسته از جاغور کسته توغونم از دیکندیر توغ کدام از بهسود کسته توغ کدام از غزنی توغونم از هرات توغونم از بلخ کسته توغونم از کابل کسته ما توغونم توغونم یاره اینا کسته منیش نه کسته فرق دمند لهجه های بومی که دمنی علاقه که مردم داشتن زبانای قریه کسته اونا کسته تمام از بین رفته او آدمی که د جاغوری است او آدمی که د دیکندی است او آدمی که بامیان است او آدمی که از بهسود است تمامی از نکسته د لهجه کابلی که مثلا تو نمفهمی که یاره تو د کابل استاده یا فرمسال تو د دیکندی استاده یا تو د بامیان استاده یا فرمسال کسته تو د جاغوری استاده یا فرمسال د بهسود کسته استاده خود شو خبر است که اینا نه ما خو مطلب نرفتم لیکن اون مردم ما خودم د کویته عادت نگال ما داد مزمست گو 20-25 سال پیش مردمایی که از دیکندی میمد قدر ما زبان اولتایی که عادت تمسایگی از مکست اولتای ریزش منی کلانش خوشایت قز اوپن لیکاب نمسه ریزگوش کست دم زلهجه بومیخ که منیش که مو قدر خوش میمد مو قدر کست زبان شیرینی چیزا داشتن یا هم مردمایی که جاغوری میمد مردمایی که از بهسود عادت پاسترا کسته که مردم عادت مو لهجه از نر بسیار خوش میمد شیرین هر کدام از خود انداز از خود کسته شیرین لیکن امروز
شما چرا که ما اعتراض ندارم به لهجه که ما صرف میگم که باید لیکن اونا محفوظ خو باید شونه او لهجه ها که در صورت آوازه از نه که ریکارد شونه در عنوان میراث فرهنگی مو به شکل خود معلوم داره دیگه. نو نسل که رفتن اسکول رفتن کالج رفتن یونیورسیتی رفتن خود در زبان فارسی تعلیم تربیت حاصل کردن. بس اونا کی ما اونا بس د گلی خو منظورنګ گپ مزنن اونا د دکانا منی بازارم گپ مزنن اونا د خانم کسته کوشش نه اونم زو الګ گپ د چت کی اونا مګیاري کی موګر د لهجه ما فرم سال ما کسته د کالج خواندم یا ما کسته د یونیورسیتی خواندم ما کسته اگر ما کسته د لهجه بومی خو د انچ کی گپ زدم مردم خیال کی چی پوی دیگه مردم خیال کی دی قوه دیگه ما بریزی که ثابت کنم که ما کالج رفتم ما یونیورسیتی رفتم خب ما باید کسته د سوچل لباس زبانی کابلی دیگه لهجه فارسی کابلی کسته ما باید کسته گپ دیم. شما اینترویوش هم کسته ولی تی وی تو اونم نش کی متم ما خود کم فرهنگی مون اونا خو بیخی دیگه فارسی رو دیگه متر سوچه فارسی گپ میزنه که ما تو اون طرف شکل شتون میاری خ بچه مم معلوم میشه خ بچه خالی معلوم میشه اندر که متم مو انجی د انجی کسته کورین زتو من یا چاینیز زتو منی یا فرمسال یکو درم زیدیگه آسیاییار که مو درو مینگرنیم گیاری خود دخترم مو بچه خالی از مکست معلوم میشه بشک مطلب زیبان شدی این قومارم که ما درو برین تریاش میگن شکل ستون میخ بچه خاله بچه میز ما برکست شکلش معلوم میشه لیکن یکی کی میز نه وقت ما خال میکی از تهران برو درشته گو تهرانی کسته از بالا شهر تهران کسته یا ما به هر حال ما مقصد ما خدا نخواسته کسته تمسخر نیست مقصدی که از ماسته که گفته لینن کستم بعض اوقات مردم بعض اوقات کسته اقوام هنی زندگی اقوام کسته بعض دهها یعنی مثلا دیکیدز کسته او کسته د مابینی چند روز کسته یا مابینی چند هفته کسته تیر میشه. بعض اوقات مطلب کسته هفته ها بعض اوقات کسته دهها تبدیلی کسته دمنی چند روز یا منی چند هفته کسته ما اقوام کسته تیرنه. بعض اوقات کسته تو هفته ها چیزا کسته تبدیلی چند روزه یا تبدیلی چند هفته بریزو کسته تو بعد دهها دی چند دیکیدز دی که مطلب تبدیلی کی باید چند روز بگیره چند هفته بگیره بریزو چند دیکیدز میلگه که مطلب یا قوم از بنیزو کسته تبدیلی تیرشنه. خب مثالش کسته شما پیشی چیم خم کسته مینگرن کسته فرمسال آسیایی ملکار شما وش کردن مطلب دزود تیزی تبدیلی که مثلا کوریا کسته ساوت کوریا بدرشدن یا فرمسال کسته سنگاپور میزو برو درشدن یا فرمسال ژاپن برو درشدن یا چینی که مطلب پیچی مزمو اصلا شما قدر تیز تبدیلی وش کردن کی اونا برای چند صدی کسته یعنی برای چند سنچری کسته یگو خاص تبدیلی منی ملکاش نمادن لیکن منی پیشنا 50-60 یا 70 سال کسته اونا او تبدیلی رو وردن کی یورپی ملکا کسته چند صد سال زدن چند صد سال زدن د اونجا رسیدن اینا کسته منی 50-60 سال کسته د زو تبدیلی کسته رسیده. پس این تبدیلی که مثلا د مابین فرهنگ ازره کسته د مابین هزارستان آماده مونا کسته ما بریز ما کسته خوشایند است د زی شرط که مثلا مو میراث فرهنگی خنیجا چیزا کنی که مثلا مو د زبانی کویتگی ما منیج گپ مزمانی زو یک لفظ انگلیسی گردنم عربی گردنم اردو کسته گردنم ما خبرسم که قوما سرش خلاص میشه اونا کسته مو فهمن ما از خاطر زو پر اعتماد گپ مزن کی اکثر قوما از مو کسته چند زبانه هستن مطلب نشانی با فرهنگ بودو یک قوم است نشانی استعداد یک قوم است که چند زبان گپ مزن اینج که مارکس که مرم گیار تو چهار ما 4-5 زبان کسته گپ مزن مردم کسته فول چیزام گیار مو یک انگلیسی کسته سه گپ نمیزن تو 4-5 زبان کسته گپ مزن او کسته د عنوانی خوبی کسته بریزمو حساب میشه. اکثری از رو مو کسته ملتی لینگوال است اکثری از رو مو کسته ام عربی خوانده میتونه اردو خوانده میتونه فارسی کسته خوانده میتونه بعضیا کسته ترکی گپ مزن بعضیا کسته علاوه زو قدزو یا انگلیسی یاد دارن یا جرمن یاد دارن یا فرمسال کسته اسپانیش یاد دارن یا فرمسال کسته چینی یاد دارن یا کورینز کسته زبان گپ میزنن یا ترکی کسته گپ میزنن. خب اکثری از رو کسته یک بلوک زبان یاد دارن
آزرگو است که کلانی سی آزر کست پشتوم کست گب مزنه آزرگو است که پشتو سیندی و بلوچی کست علاوی آزرگی اردو کست قچی گب مزنن حتی که نخاننده آزر کست 4-5 زبان کست گب مزنه بزمزی خاطر ما وقتی که گب مزدم که مطلب منیزو الفاظی کست دیگه چیزا منو معفول پر اعتماد استم که اکثری آزر کست خبر است یه لفظای انگلیسی برز نکست نونی است و نام مقص خاننده است مقص یه الفاظ پیش چی مزنا مقص کلو کست تیر شدن از گوشه از نکست چیزا شیندن که نه تمام از چیزا کست برز نا عادی است این نیست که گو کس یار تو گب مزدی ما گبایست تو نمو فهمو مو خود خورده نفهمی میزنه او خاص قصدن دیگه کاری از قصدن است دیگه علم مطلب شما منی کویتا روشنن که مای گور بار گفتم که مطلب اون از مختلف علاقه زرستان ما یا زیران ما مردم یگو مشکل ندارن ما دمزو اسکولاش کست درس میخوانن دمزو بازاراش کست مردم کارن تجارت منن دمونچ کست اونا زندگی نن دمنین زو خانه قدمزو از روی کویتا اونا کست طبعا زندگی نه یگوش خوش شکایت نمونه که مو رفته در پس سودا رفتم ما سودا خریدن ترسم دکاندار کسی ما زبان دکاندار نفهمیدم یا ما دم اسکول ششتم ما کست دم رفتم کست ما کست درس خواندن تنیستم یا فرض مثال ما د مسجد رفتم ما گبی عالم رکست نفهمیدم خو نه که مردم فول د مریاباد د بیروری کست مردم کاروبار میخوانن تجارت منن هر کار ازر جای ما گو مشکل نداره یا گو تایپ گو مشکل کست برش نداره پس ایگه با کست یک ادا است خب ما از بلی گپ خو دوباره دور نمیشم واپس کست ما این طرفی اصل موضوع کست تمام این موضوع کست ای کی یک قوم چقدر قدمتی تاریخی داره مثلا کست چقدر قدیم یک قوم است د عنوان میراث فرهنگی د عنوان کنتریبیوشن تاریخی نگاه کدو اهم است لیکن ای کی یک قوم سیاست خوره یا فر مثال کست رفتار خوره د بنیاد زیبیله ای کست بسیار کلان غلطی است ای که مطلب تو چی قدر کونه قوم است ما مثالی رید ایندیانز دادم مثل مردمای بومی امریکا دادم که دمنی امریکا کست اینا از 15,000 سال تا 30,000 سال زندگی بودن لیکن نسلش فول پورا معدوم کردن د یک ریزه جایا کست برای ششتن مگه شما کست صرف حق دارن که دم بین ازی زندگی کن یک مردمی که 2.5 سال کست پیش اینجا آمدن اونا کست نه صرف کست ملکی کلان کست قبضه کردن اون کست دیگه ملکار دیگه سر دنیا هر جای کست مور مگه مو بلیزی خطه حق داره یعنی حق از موست این ملک تو بلیزی کست ایرانی هم گار مو منیزی این سرزمین این ملک مو کست دمابه نیزی مو 5,000 سال کونه تاریخ کست داره مگه داشتن که داشتن دیگه مو امروز مو شمار مگه که یار مطلب تو چطور استفاده کنین ملک خوره چطور هو کی بلی ملک شم حکومت کنه کی دز بلی ملک شم کست تیرشنه کی کست چطور کنین ما مگه اینی خو مگه یار موزیز ملک سرزمین شته مو 5,000 سال گذشته مگه ما کار ندارم تو 4,000 سال اینی چای تیل ما میخوایم اینی چای تیل استور کست ما میخوایم اینی علاقه ما ضرورت دارم ما میخوایم مورد ملیک مول دیگه مگه مو اینی مینرالز استور کست ما ضرورت دارم ما میخوایم پس من زندگی اقوام ای که مطلب تو چی قدر قدمتی تاریخی داره تو چی قدر کونه تاریخ دمنی زو سرزمین داره او قص اهم نیست که ای چیز اهم است که تو د عنوان یک قوم ای تو صلاحیت زیر داره که تو از خود دفاع کنی ای تو ای صلاحیت داره که اراده تو زندگی از خود مطابق اراده و مطابق مرزی از خود زندگی کنی ای تو ای قدر صلاحیت داره که تو مستقبل از خود فیصله خود تو کنی ای تو قز اراده داره که تو بگیار فرهنگ است تو چیز است علم است تو کست چیز است رول است تو منیزی دنیا چیز است یا کدام سرزمین تو بوری کجا بوری کدام وسایل دنیا کست تو استفاده کنی از کدام دریایش استفاده کنی از کدام سمندرش استفاده کنی از کدام کوه از کدام جنگلش استفاده کنی از کدام منرال استفاده کنی اگر تو زور نداشتی اگر تو کمزور بودی اگر تو ضعیف بودی امو خانه تو کی خانه است اون مو کست است دنیا مردم ما خانه تو نسبت شاو کست چپا من میتر که امیم روز کست بلی ازرمش اینام گیار و مو کست یک قدر قدمتی تاریخی داره لیکن اونمو باوجود از که تو ما قدمت تاریخی دارم باوجود از که تو فارسی که مزنی استرس کست بعضیش میگه شما کرتا مسلک اور کست تبدیل کنین بعضم کست ما خانهشم دکانشم چپانم میگه مونج روड پر اخنی بغیر از که مطلب شما یا باوجود از که است ما پورا محله شما کست پورا چیز شما میگه این زمینای سرکاری است یا که دوباره زمین از مو بخرین یا که از این علاقه کوچ کن
باوجود امزو که شما فارسی گپ میزنین، باوجود امزو که شما میگن مو مسلک خود تبدیل کنین، توپی سیندی کست د سرخ منین، لنگوٹی افغانی کست د سرخ میزنین، یک من ریش کست دراز میلین، چیزی افغانی کست میزنین، باوجود امزو کست ما میگه یک زنی شیطور میگه کست یگو غوی دیگه ما میگه یار کست ای خاطوی از ما مور کست د محکمه کست بلیش دعوت نه. یعنی تو نز مالکی باوجود امزو که تو فارسی گپ میزنی، لهجه فارسی گپ میزنی، باوجود امزو که تو فارسی سوچه کست گپ میزنی، باوجود امزو که تو ظاهر خور تبدیل کده، ریشای خور بدلی منی، ټوپی خور بدلی منی، لونگی خور بدلی منی، کالای خور کست بدلی منی، باوجود امزو کست نه تو اختیاری ناموس خود داره، نه ناموسی خانه خور داره، نه تاریخ تعلیم اولاد خور کست تو چی حق شر نداره. پس ای که مطلب تو کدام زبان گپ میزنی، کدام لهجه گپ میزنی، چی رنگ کلام بشی، چی کار منی، ای کست تو محفوظ نمونه از قتل عام، ای چیز کست تو محفوظ نمونه از مهاجرت زبردستی، ای چیز مردمان روگ نمونه که بلیست ظلم نکنه. او چیزی که تو را بچاو منه او زور است، او طاقت است، او قدرت است. اقتصادی لحاظ طاقت داشتی، علمی لحاظ طاقت داشتی، تکنولوژی سر دیگه مردم یک قدش پیشتر از لحاظ تکنولوژی بودی، یک ایج که تو داشتی از سر دیگه پیش بودی، تو میتونی از سر دیگه بفهمی که خود دیگه برای تو چیز پلین نه، تو میتونی رای زور بگیری، تو زور پیسې خروج میتونی، د زور اصلاح خروج میتونی، د زور مردم کس روگ میتونی، د زور چیزی کس تو روگ میتونی. وقتی که تو از لحاظ علمی پسمانده بودی، از لحاظ صنعت پسمانده بودی، از لحاظ دولت پسمانده بودی، بس تو نمیتونی از خود دفاع کنی، نمیتونی کس پیش. او تیم فرق نمونه که تو 20,000 سال تاریخ داری، 30,000 سال تاریخ داری، 1,00,000 سال تاریخ داری. اینم یک کرتا از دور دایناسورس کست تو باشی. وقتی که تو از خود دفاع نتونستی، وقتی که تو کمزور بودی، پس او چیزی که اصل برای آزره اهم است، ای اهم نیست که یاره تو کست چندنه لباسی، تو کست تو چطور تلفظ منی، تو چطور کست تو مگی آمادم مگی یا مگی آمدم یا آمادم دزی اهمیت نداره. اصل او چیز اهمیت داره که وقتی که تو آمادی مردم آماده است رو واقعا کست محسوس کنه. مطلب او کست تو وقتی که تو رفتو است رو کست مردم محسوس کنه. از لحاظ اقتصادی خود مضبوط باشی، از لحاظ علمی خود مضبوط باشی، از لحاظ صنعت و تکنولوژی خود مضبوط باشی که آماده و رفتو است کست بلی مردم سرانداز مردم بخوای که تو بای د ملک بای د علاقه بای، نه که مردم تو از منی علاقه، تو از منی خانه، تو از منی چیزی کست برو بدر کنه. تو باید منی زندگی مردم اثرانداز شونه. اون قض وزن داشته باشی قوم و مردم که هر جای هر کس مردم بخوای که مردم بلی سرزمینش باشه، د خانهش باشه، د علاقهش کست باشه، چرا که او از لحاظ علمی دزنا وابسته باشه، از لحاظ صنعت دزنا وابسته باشه، از لحاظ تکنولوژی دزنا وابسته باشه، از لحاظ مهارت دزنا وابسته باشه، از لحاظ دولت وگرگ مینام زی علاقه رفت، زی لحاظ روزگار موره زندگی از مو کست میارش تا موپره. اگر می مردم اینج بود مو از لحاظ دفاعی مضبوطی، از لحاظ علمی مو مضبوط میشی، از لحاظ اقتصادی مو مضبوط میشی. هر جای که می مردم است خیر است. اگر می مردم که موره قدنزی خیر و برکت هم کست بلیش موره. پس دوستا کست ما شما دعوت فکر میدم، خاص طور پر نو نسل از مور کست دعوت فکر میدم که توخ کنیاره ای نان اسنشیل کسته یا او به ربط موضوعاتی که یاره فردوسی کی بود و فارابی کی بود و معلوم نیه که یه گودن شیخ، یه گودن مولایی که 4-5 سال پیش میشیشت او کسته او تاجیک بود یا عزرا بود یا او کسته او غو بود، او کسته قبر از او کسته دا کجای یا چیزی از او کسته دا کجای یا مو کسته باید کدام لهجه عزرگیر کسته گب دی، مو کسته باید اینی تلکایی کنی، اینی املایی غلطی داره کسته تو ای چیزا کسته اهم نیه. خب دوری ای آی است ما ارکب که گب میزنم دای ترانسلیت نده هر زبانی که ما بگم امی زبانی آذرگی از مرکز تای دبلیت اتر سوچه اردو ترانسلیت کنه، امیر کست ما برای تو ترانسکریپت نده لکای کنورت نمرود تر سوچه اردو جور کنه که امو مردمای نیتیوی که مطلب اونایی که مگه مو اهل زبان است اونا کست بریش مشکل شنه اتر صاف فارسی برای تلکای کنه که
اهل قلمی کی دبنی مگیار مو کست فول کلاسیک فارسی کست خانده مو اهل قلمی از اونا که بهتر برای تو لکایی کنه امی زبان ازمر کست تر د فارسی ترجمه کنه او تر خوب شي گپ دی که مطلب یا او تر سوچه لهجه عربی کست امیر ترجمه کده برایشون کست جزا کنه که یک عرب مگیار خو چی زبردست کست یا عربی کست او تر خوب انگلیسی صاف سوچه کست جور کنه که نیتیو مردمایش یار مخ میختر انگلیسی گپ زدن نمیتونه همین تر صاف انگلیسی لکای نمیتونه اون شمول چیزا کن برن استفاده کنی آیره کمس کم ماخد رایتینگ خود که میندختم که برو بدرم شد ایران شدم که منیزی زمین آسمان فرق و منیزی کس اینی چیزا کس داشته و حتی ما تستم بعضی کلاسیکی فارسی ر کلاسیک اردو ر کلاسیک انگلیسی ر کس معاملش میندختم مگم خو میر تو امپروو کنم که برو بدرم شه و مو آدم او یار واقعا یای که من یک بهتر ورژن شکست از منیزی برو یا شما ده دورم شنده تا دورم کس مردم ششته که یار این لهجه خوب است یا این لهجه خوب است این فرهنگ از مر خراب من این چیزی این چیزا کس در نظر از من واقعا کس اهمیت بخشش باشه دوستا قوما کس ما صرف میخواستم توجه شما را طرف ازی بیرم که چیز اهم است من زندگی یک مردم کی است و اورم کسته د بهانه روزی فرهنگی امروزم کسته که ما ریکارد مونم تا نوز پیشین است تا نوزم کسته روزی فرهنگ از است یک دفعه دیگه روز فرهنگ از کسته تبریک باشه و یک دفعه دیگه کسته باید توجه بدی که فرق بیتن منی میراث فرهنگی و ای کی مو او قدر خود اعتمادی داشته باشی او قدر چیز داشته باشی که مو خود مو فیصله کنی که رفتاری که مومنی کدام رفتار بریز مو خوبه کدام فرهنگ بریز مو خوبه چیز نشانی با فرهنگ بوده است چیز نشانی خوب زبان بوده است مستقبل خود مو فیصله کنی گو کسی دیگه بریز مو معیار و سنجش کست نیره هاگو کسی دیگر مو اجازت ندی که اونا کس بریز مو فیصله کنه که چیز معیار است چیز معیار با فرهنگ بوده است چیز معیاری زبان است چیز معیار چیز است مو دنوانی قوم این حق داره امو قصد پر اعتماد است که خود فیصله کنی که مو چیز است و ای از زبان که زیاد اهم برای شخصیت سازی است برای روح یک قوم است برای سپریت یک قوم زیاد اهم است که مثلا کسی او یک روحی آزاده داشته باشه یک روحی پر اعتماد داشته باشه یک شخصیتی باوقار چیز داشته باشه خود اعتمادی داشته باشه که دیگه برایشی چیزا نکنن دیگه کس برای ازنا مستقبلش رفتارش طرز زندگیش آدابش هنرش اینا شرکست فیصلش نکنه خودش کنه و این اول قدم است برای که یک قوم تو واقعی یک قوم دوباره خود اعتمادی دست بگیره و یک روز بگه خب مو مقدر پر اعتماد است که خب مو اینا قابل ازی است که مو برای خود دولت هم کس جور منی و امی کس گول است که انشالله دولت و از پشت زو کس تو قدرت که طرف سیویلایزیشن موری که گولی ار قوم است بسیار دور برای ازره لیکن شاید بسیار دور نباشه بعض اوقات قوما کم در دوباره گپ رپیت نم بعض اوقات تبدیلیایی که صدها سال گرفته او میتونه دمنی هفته ها بوره یا منی چند سال بوره بعض اوقات تبدیلیایی که تو باید منی چند روز شونه او میتونه 10 سال بلگه که او تبدیلی بنیش باید این رفتاری تبدیلی که در مابین از رمایه این کست خوشایند است از این ترس نخرین این کست نشانی خوب بگیرین نیک شگون بگیرین این نشانی خود اعتمادی از راسته دوستا لازمی است ما شاید در الفاظ گفتم که برای بعض دوستا ناخوشگوار باشه شاید در سوچ کنن که منی زی انصری تمسخر است اما مقصد از ما خدا نخواسته دلازاری یکو قومانی است تمسخر یکو قومانی است ما ایر از صدق دل خمگم و از صدق دل خواست خاطر زو مگم شاید باز جای لحجه از ما کسته تلخ شونه چرکی ما که یک تون که یکو قوم که یکو قوما خود اعتمادی خواست دست دادن نفس شیر میدش دادن واقعا باید شونه دیگه تحتی قدر جبر و ظلم کسته اونا منده ایره اونا کسته او ظلمار کسته اونا اندرونی زکده اونا کسته مگه بلی افغانی بودن کسته فخر منن بلی ازی که مثلا مو مثلی دیگه اقوام بری باید کلاب و شینان بخوری گب دی پس مو کسته قابل بری دیگه قوما اگر مو قابل قبول بودی پس مو فرهنگی مو تعلیم یافته ای
اگر دیگه اقوام مرتوقت که موز نکده مختلف است اونا خیال نکیار او اینا کسته وحشی است، اینا دیقوه، اینا چیپوه. اینی شکست نفسی، اینی که اندرونی زکدوی شکست، اینی که اندرونی زکدوی تحقیره که در مابین ازرکی اماده دیگه او که مطلب اینی چیز رکست مو باید علاج چرکنی و ای که مطلب مو دنزی زمان پای زوری منی موز خاطر زینی که خدا نخواسته مو زد بازی نی یا مو منطقه گرایی نی، نه مو گیاره اینی ظلمایی که بلی آزره شده، اینی که گفته خودی قومه کسته که مگه انسانیت زدایی آزره کی شده، اینی که مطلب آزره اعتماد نفس خور از دست دادن، ظلمار اندرون کردن، واقعا روح آزره شکسته شده، باز روح باز قومه شکسته شده. مو میخوایی اون امور کسته جنگیری کنی، امو جنار از منی جانج برو بدر کنی، اعتماد نفس بنیش بیدی، اما انسانیت ای آزره رو دوباره باز گردندانی گفتی خودون نکسته. انسانیت چرا واپس بیدی که یار تو یک انسان هستی، تو هم امو قدر تو از یک آدمی که در تهران میشنه تو از او کم انسان نی، یک آدمی که کابل میشنه قندار میشنه تو از او کم انسان نی، تو قد برابر از او انسان هستی. تو هم حق داری در هر جای که زندگی نی، تو بله کوشی، دریاشی، جنگل شی، بله هوایشی، حق داره. تو هم کسته در عنوان انسان کسته امی دنیا که تو منیم زی دنیایی که مو میشنی، منیم زی دنیا مو حق داره بله سمندرایشی خالی دیگه قومانی که منم بله سمندرایش حق داشته باشه. امی دنیا کسته امی کوهایشی، امی دریاهایشی، جنگلاتشی، معدنیاتشی، هوایشی، این مشترکه میراث پوره انسان هسته. اگر یک امریکایی حق داره، یک دن لاتینی امریکایی حق داره، یک افریقایی امقص حق داره، یک چینی حق داره، یک ژاپنی حق داره، یک آزرم امقص حق داره، بلی هر شی حق داره، نه صرف ده حد هزارستان بلی پوری دنیا حق داره. دینوان یک انسان کسته تو بلی از این دنیا آماده تو ده هر جایش کسته بلی اس خود حق قائل نی که تو ده هر جای دنیا رفته میتونی، باید آزادی داشته باشی که ده هر سرزمین تو رفته میتونی، ده هر سرزمین تو شیشته میتونی، ده هر سرزمین تو بلی دریایش، جنگلش، هوایش، بلی چیزیش کسته تو مثل یگو انسانی دیگه ور کسته تو حق داری. ای که مطلب بعضی تقدرها و زورا کسته ای حقار کسته گرفته شده که او اجازت میده که مو کجا رفته میتونی، کجا رفته نمیتونی، چیز مو استفاده میتونی، چیز استفاده نمیتونی. خب مطلب بعضی زور دیگه کار زور کردن، لیکن تو باید دینوانی که انسان بریز خود قد چیزه بیده که یار ما امی انسانی که مرا اجازت میده یا اجازت نمیده که ما کجا برم کجا نرم، چیز بگیرم چیز نگرم، ما از چیز کمی دارم. ما هم کسی باید اینمی حق داشته باشیم که من برای خود یک دایره یک چیزامونم که یار اینی ملک از اینی سرزمین از ماست، اینی چیزی از ماست، ما هم کسی برای هر چیز حق دارم، برای زمین چی، زیر زمین چی، هواشی، آوشی، برای هر چیز کسی حق دارم. دیگه بخشش باشه کم قبل طرفی تقریر رفت، ما صرف گبار صدق دل ما صرف مقصدی قبل از منی است که خدا نخواسته ما جنگ و فساد بخوایم یا ما بخوایم بگم یار مو دیگه مردم را زیر پای کنیم، مو باید دیگه مردم را کسته حق و حقوقش سلب کنی، نه ما میگم انسانیت زدایی که از منی آزره شده، انسانم که آزرم کسته خود یک انسان خیال کنه، آزرم کسته بریز خود حق و حقوق کسته قائل باشه در هر جایی که هسته. بخشش باشه دوستا شما لازمی است تمامیشم قد تمامی باعث مایگری نمونین، اختلاف ضرور منیزی است. شما اگر یک مختلف خیال دارین، یک بهتر خیال دارین، خیالین که بعض جایی که بعض مکست صحیح است، ما اوپن استم برای تنقیدات شما میتونین تنقید کنین در من کامنت کسته تنقید خو لکای کن، بهتر خیال کسته لکای کن، سوال دارین سوال بگین، ما کسته خوشحال میشم. خیال خو بیلین اونایی که روز تیم تونین روزشم خوش، شب تیم گوش منین شبشم خوشی. جان تشکر.